به نام خدا، با سلام. با جلسه پنجم از آموزش سایسموستراکت خدمت دوستان هستیم. تو این جلسه قصد داریم طرز تعریف دیوار برشی و یک نودهای یک ساختمان چند طبقه رو تعریف کنیم و تا جلسات بعد المان‌هاش رو ترسیم کنیم و به همین صورت پیش بریم. برای تعریف مدل سازی دیوار وارد نرم افزار میشیم. توی قسمت سکشن زمانی که اد رو ما بزنیم رو همون پروژه قبلیمون هم کار میکنیم. اسم سکشنمون وال میذاریم. ببینید داخل نرم افزار زمانی که شما مدل های مختلفی رو اینجا میتونید داشته باشید. اگه بخواید ستون با المان مرزی تعریف کنیم از این گزینه استفاده میکنیم، اما میتونیم ستون بدون المان مرزی هم باشه. اون وقت از این گزینه استفاده میکنیم، یعنی المان مرزی توی دیوار ما وجود نداشته باشه. اما من همین گزینه رو ترجیح میدم، از همین گزینه استفاده میکنم. ابعاد دیوار رو من 3.5 متر طول دیوار رو در نظر میگیرم، همراه ستونهاش. ضخامتش 14 و این دو گزینه هم مناسبه. کاورش همین 25,000 متر مناسبه. ضخامت هست 2 و این دو تا ضخامت هم 40 میگیرم. اگر مثلا من این ضخامت رو بکنم 1 ببینید که اندازه این المان های مرزیمون تغییر میکنه. یا اگه من این گزینه رو بزنم 1 میبینید که از این جهت المان هامون تغییر خواهد کرد. و من همین مربع رو در نظر میگیرم. این هم که ضخامت خود دیوار برشیه، یعنی خود هسته دیوار برشی خواهد. اگه این هم من عوض کنم مثلا میبینید که ضخامتش عوض خواهد شد. و این فورس میذارم روی گرید 60، کانکریت ها میذارم روی 325. اما میرم برای تعریف آرماتورها. ببینید داخل سربرگ رینفورسمنت من میتونم آرماتورها رو تعیین کنم و هم میتونم از این طریق ادیت فورپیو بزنم که با فورپی کاری نداریم. اما توی این بخش ببینید زمانی که من ببینید مثلا من اگه اینو 5 تا بکنم دیده بشه، تو این کورنرها تعداد آرماتور من داره اضافی و کم میشه. ببینید الان 0 شد، الان 4 تا کورنر برام داره گرفته. یا اگه اینو من زیاد کنم میبینید که تعداد این آرماتورها زیاد خواهد شد. از اینجا میتونیم ما آرماتورها رو تعیین کنیم و اندازه ضخامت ها رو هم میتونیم به این شکل تعیین کنیم. همچنین این گزینه ها برای وسط دیوار برشی. ببینید مثلا من الان طور 16 تا و به این تعداد آرماتور وسط دیوار خواهیم گذاشت. اما خامودها، ببینید 3 تا گزینه اینجا برای خامودها وجود داره. یکی داخل اینو تغییر میده، یکی داخل این، یا یکی هم دیوارها. ببینید الان من این گزینه رو بکنم 5، این گزینه رو بکنم 5. الان این المان مرزی من خامودهاش تکمیل شد. اما برای المان مرزی بعدی ببینید این المان مرزی این سمت هم همونجور که مشاهده میکنید خامودهاش تعریف شد و میتونیم اندازه خامودها فاصله هاشون رو تعیین کنیم. این گزینه هم برای و خود هسته دیوار برشی میبینید بیشتر میشه که نیازی نیست، همین 2 عدد کفایت میکنه. با این کار ما دیوار برشیمون سکشنش تعریف میشه. اما المانش اگه بخوایم تعریف کنیم اد بزنیم، اینجا میتونم بزنم وال
داخل این سربند که بیایم من این elastic displacement based frame element رو انتخاب میکنم. سیکشن فایبرش هم میذارم 300. این گزینه رو میزنم وال و اوکی میکنم. اما چرا این گزینه رو انتخاب کردم؟ ببینید تفاوت المان فورس با دیسپلیسمنت چیه؟ توی المان فورس المان ها به صورت یک تکه تعریف میشن، همونجوری که میبینید نود 1 نود 2 و همچنین تغییر لنگر همیشه در طول المان به شکل خطیه. اما توی المان دیسپلیسمنت المان به چند قسمت تقسیم میشه و تغییر انحنای المان به صورت خطی تغییر میکنه. دیوار چون در طبقات جدا میشه، یعنی ما تو طبقات دیوار رو جدا میکنیم از هم و باید در کل یک دیوار باشه، به صورت دیسپلیسمنت در نظر میگیریم تا این مشکل حل بشه. توی در این نرم افزار هم باید مانند ایتابس یک المان ستون معادل برای دیوار در وسط تعریف کنیم. یعنی ما برای تعریف دیوار برشی به جای اینکه المان دیوار تعریف کنیم یه دونه مقطع ستون تعریف میکنیم با سکشن دیوار، یعنی ستون تعریف میکنیم به جای دیوار، اما مقطعش اون ستونه همین دیوارمونه که جلوتر حالا بهش اشاره میکنم. بس به همین علت دیسپلیسمنت میذاریم که چون توی طبقات جدا میشه این صورت رو بفهمه. اما میریم تعریف گره های طبقه مون. ببینید اندازه قابایی که من میخوام در نظر بگیرم فاصله هاش به این شکله که 5 سانته و توی این قسمت 8 سانته، این فاصله این تا این 8 سانت در نظر گرفته میشه. برای تعریف المانمون وارد نوت ها میشم، این نوت ها رو کلا دیلیت میکنم. المان های قبلی رو همه رو دیلیت میکنم، بارها رو دیلیت میکنم. مقطع مختصر در نظر میگیریم. نود بعدی و فاصله 5 سانت در نظر میگیریم. اینجاست. نود بعدی و فاصله شو 10 سانت در نظر میگیریم. 10 متر. پنج متر از این سمت فاصله دادم. نود بعدی اینجا تشکیل میشه. میتونید ابعاد دیگه که خودتون مد نظر دارید راست کنید. همونجور که میبینید به این صورت تمام نقاط ما توی طبقه بیس تعریف میشه. اما یه نکته وجود داره، این نقاط 10 و 11 برای چی تعریف کردم؟ من میخوام توی این قسمت ها دیوار تعریف کنم. میخوام ستون معادلم روی این گره ها باشه و دقیقاً وسط این دوتا گره.
پس این 10 و 11 برای رسم ستون معادل منه. اینو دوستان به خاطر داشته باشن. اما حالا اینو میخوام تو طبقات کپی کنم. اینا رو انتخاب میکنم. یک من همونجوری که تو اگه ویدیوهای قبلی ما رو ندیدین میتونین به قسمت‌های قبل مراجعه کنید ببینید کپی کردن به چه شکله. اینجا می توضیح کوتاه میدم. الان نود 1 باید بشه 12، یعنی 11 تا باید بهش اضافه بشه. من مثلا ببینم چند طبقه توی پروژه میخوام، 4 تا طبقه میخوام داشته باشم. پس اینو میکنم 4. ارتفاعم میدم، ببینم ارتفاع به چه شکل شده. 3 متر. ارتفاعم 3 متر. به این صورت تمام نودهای من کپی خواهد شد و آماده ترسیم المان‌های تیر و ستون و دیوار برشی هستیم. توی جلسات بعد وارد ترسیم میشیم که چگونه به راحتی ترسیم کنیم. دیوار برشی تعریف میکنیم و جزئیات مربوط به دیوار برشی رو خواهیم گفت تا به این شکل، به این صورت کامل ساختمون ما داخل نرم افزار سایسموستراکت به صورت 3 بعدی مدل بشه و بررسیش کنیم. خیلی ممنون از توجهتون. لطفاً کانال ما رو دنبال کنید تا آموزش ها رو به صورت سری بتونید ببینید و بهره مند بشید. خیلی ممنون.